دوست داری وقتی که مخاطب داره به یک کارت به خصوصی فکر میکنه دقیقاً بدونی اون کارت کجاست؟ گفتی استو؟ و داستانش اینجوریه که مخاطب توی دست کارت بر زده شده که برای خودشه یه کارتی رو انتخاب میکنه و دوباره دست کارت رو بر میزنه و شما شروع میکنین کارتا رو گذاشتن و دقیقاً روی اون لحظه‌ای که مخاطب توی ذهنش به شما میگه وایسا، در صورتی که هیچ کارتی رو نمیبینه، دقیقاً روی اون کارت وای میستین و دقیقاً همون کارت میشه کارت مخاطب. بریم سراغ آموزش. خب بچه‌ها این یه ورژن از کار جان بنانه که من حالا به مدلی که خودم اجراش میکنم تغییرش دادم و اصلا قدرت این کار رو دست کم نگیرین. فوق‌العاده میتونه تاثیرگذار باشه و جز روتین هاییه که واقعا شما میتونید به عنوان روتین های روزمره‌تون ازش استفاده کنین، مخصوصا کسایی که کار منتال میکنن. برای کسی که کار کارت میکنن خیلی خوبه، ولی فوق‌العاده برای کسایی که کار منتال میکنن تاثیرگذار تره، چون که به شما قدرت اینو میده که شما انقدر دارین به ذهن مخاطبتون نفوذ میکنین. حالا چه اتفاقی میفته؟ من 2 تا کارت رو برای انجام دادن این کارت بهتون پیشنهاد میدم. در اصل 4 تا کارت رو بهتون پیشنهاد میدم. 4 و بی، پیک و خشت. از بین این 4 تا خارج نیست، یعنی 4 پیک و 4 خشت، بی پیک و بی خشت، یعنی این 4 تا کارتی که شما میتونین انتخاب بکنین. توی وعده اول کارت‌ها رو به مخاطب میدین که شروع کنه به بر زدن، هر جوری دلش خواست بذارین بر بزنه. وقتی که تموم شدش به مخاطب میگین که همینجوری که خودت دارین میبینی کارت‌ها همش بر خورده و اینجا میگردین دنبال یکی از اون 4 تا کارتی که بهتون گفتم و اون کارت رو برمیدارین کال میکنین به روی دسته کارت. خب اینجا مثلا من از 4 خشت استفاده کردم. واسه کال کردن مثلا شما میخواین بی رو کال کنین، میاین وقتی که بی رو دیدین کارت رو یه ذره بیشتر هول میدین و از اینجا میکشین و دستتون میذارین روی این کارت و اینو میکشین بیرون و بقیه کارت ها رو همینجوری هول میدین داخلش. راستی با این دوربین حال میکنین؟ جدید اضافهش کردم. حالا بهتون بگم چجوری اینو اضافه کردم که خندتون میگیره، ولی بعدا بهتون میگم. خب یه کارت رو کال میکنیم بیاد رو، حالا مثلا میتونه بی پیک یا 4 خشت یا برعکسش. دلیل این که من این 2 تا کارت رو انتخاب کردم به خاطر اینه که حروف یک اندازه‌ای دارن، یعنی بخواید اگر شما این 2 تا کارت رو هیچی کنید به زبان فارسی، حرف ما الان زبان فارسی نه زبان انگلیسی، به زبان فارسی اگه بخواید هیچیش بکنید دقیقاً یک اندازه حرف دارن، یعنی شما میگیم بی میشه ب ی بخوایم بگیم 4 میشه چه ه الف ر، جفتشون 4 تایه. پیک و خشت، پیک 3 حرفه، خشتم 3 حرفه. واسه همین توی این آموزش حداقل این 2 تا کارت میتونه شما اینکه از کارتایی که احساس کردین که تعداد حرف یکسانی هم داره میتونی استفاده کنین، ولی شما فقط به یکیش احتیاج دارین. حالا بهتون میگم چرا. کارتی که یک مخاطب انتخاب میخواد بکنه رو شما کال میکنید میایین روی دست کارت. مثلا من از 4 خشت استفاده میکنم. اینجا میام چیکار میکنم؟ اینجا میام کارت رو به مخاطبم باید فورس بکنم. برای فورس کردن چیکار میکنم؟ شما دست کارت رو به حالت اوورهند شافل میگیرین، کارتی که میخوایم مخاطب فورس کنیم کارت روه، میان یه مقدار از دسته رو میذارین، کارت بعدی رو یه ذره میکشین رو به عقب‌تر و بقیه کارت‌ها رو ادامه میدین روش که میگین که خب من یک بار دیگه هم شروع میکنم کارت‌ها رو بر زدن. ولی در اصل چیکار میکنین؟ یه کارتی که اینجا عقب کشیدین وقتی که میخواین صاف کنین کارت‌ها رو اینجا رو یه پینکی میگیرین به این شکل، خب که بتونین کارت رو به مخاطبتون فورس بکنین. وقتی که پینکی رو گرفتین به مخاطب برمیگردین میگین که یه جا بگو استاپ، مخاطب اینجا میگه استاپ مثلا. دقیقاً از همونجا که پینکی گرفتین کارتا رو برمی‌دارین و میذارین زمین این دسته رو.
و میگین کارتی که انتخاب کردی رو ببین. اینجا وقتی که میخوای به مخاطب کار فورس شده رو نشون بدی، مخاطب میبینه و وقتی دید اینجا حواستون خیلی باشه. میخوام یه کاری بهتون نشون بدم که اسلایت دستی نداره ولی فوق العاده توی کنترل کارتی که میخواین انجام بدیم برای کار ذهن‌خوانی، تاکید میکنم برای کار ذهن‌خوانی نه تردستی با کار، فوق العاده میتونه تاثیرگذار باشه. اینجا میایین چه کار میکنیم؟ دست کارت رو یک نصف میکنیم و نصفش رو میاریم و یعنی روی دست کارت که اینجاست و کارت مخاطب روشه میارین این سمت و دقیقاً وقتی که میخوایم فالس کات بزنیم تو این حالت، ببین اتفاقی که میفته اینه، شما اینو برمی دارید میذارین، کارت مخاطب رو نشون میدین، میذارین اینجا، میزنین و این رو میگین که خب حواستون باشه چیزی که به مخاطب ارائه میدین، یعنی شما الان مخاطبی، من دارم براتون اجرا میکنم، چیزی که اتفاق میفته اینه. کارتتون رو ببینید، دیدین؟ اوکی، کاری ندارین. من دقیقاً این دستت رو میذارم اینجا یه جای بین کارت و بقیه کارت رو میذارم عقب‌تر. داری میبینی که کارت تقریباً کجای دست کارته. اصلا به این توجه نکنید که مخاطب چی میخواد ببینه، به این توجه کنید که چی میخواین به مخاطب بگین و مخاطب وقتی که این صحنه رو میبینه چیزی که تو ذهنش اتفاق میفته اینه که آره دستای من دست وسطیه، ولی در اصل نمیدونه که دستش دسته رویه. اینجا از فالس کات که استفاده میکنین این اتفاق میفته. برای انجام دادن این فالس کات هم البته مهمش فقط کافیه که یه سری از کارت ها بیارین این سمت کارت رو یه همچین ضربه‌ای بزنیم و این دسته رو بذاریم اینجا و بقیه کارت رو هم بزنیم دقیقاً عقب‌تر. به مخاطب میگه خب کارتت بین کارت هست، میبینیش، میگه درسته، ببینم و کارت ها رو جمع کنیم. میگی من هیچ دخالتی نمیخوام تو کار داشته باشم، ازت میخوام. اینجا شروع میکنیم برای مخاطب سناریو رو توضیح دادن. میگه ازت میخوام کارت رو توی ذهنت هیچی بکنی و شروع کنی همه ی حرفای اون رو دونه دونه گفتن و وقتی که به تمام حرفا رو گفتی و تمام شد به من بگی استوب. فرض مثال اینجا مخاطب شاید نفهمه ولی دقیقاً شما دقیقاً چیزی که احتیاج دارین اینه، چون کارت مخاطب الان کارت روه. اینجا به کارت حالا اینجا متوجه میشین که چرا من دو تا کارت یکسان رو انتخاب میکنم. بخاطر اینکه اگر به مخاطبتون کارت 4 خشت رو فورس کردین میتونین از مثال بی بی پیک اینجا استفاده کنین. بگین که کارت تو ذهن شروع کن حرفاشو گفتن هیچیش کن و وقتی که تموم شد به من بگو استوب. یعنی چی؟ یعنی که مثلا تو فرض بگی کارت بی بی پیکه، اگه بی بی پیکو انتخاب کردن میگی فرض کن کارت 4 خشته. اینجا میگین که بی بی پیک، میگین که که چی شد؟ در اصل توی این اسپلیکم چون تعداد حروف یکیه در اصل به اندازه 4 خشت من اینجا اسپل کردم و 4 خشت الان میاد کارت زیری. میگیم به همین راحتی متوجه شدی؟ بقیه کارتا رو من میذاریم میذاری رو میز. مخاطب میگه اوکی. اینجا چه اتفاقی میفته؟ شما میگین که تو ذهنت به من بگو استوب. ازت میخوام این استوپی که میگی رو من کاملا درک کنم. اینجاست که بهتون میگم برای منتالیست این اجرا میتونه فوق العاده تاثیرگذار باشه. میگی ازت اینجا دیگه روتین منتاله دیگه. شما من میگی که خب ازت میخوام که تمام حرفا فکر کن دونه دونه و وقتی که داری این کارو انجام میدی وقتی که استوب خاصی بگی با تمام انرژیت به من بگی استوب که من بتونم متوجه شم. متوجه شدین؟ متوجه شدم. اوکی، ادامه میدیم. مخاطب شروع میکنه این کارتا رو آروم آروم گذاشتن و مخاطب شروع میکنه شمردن. چیزی که مخاطب تو ذهنش میگه اینه و شما هم دارین تو ذهنتون باهاش میگین. مثلا میگین چ ه الف ر 4 خشت بود دیگه، خ شین ت. اینجا چه اتفاق میفته وقتی که همه رو چیدین؟ اینجا مخاطب مثلا داره چیزی که اتفاق افتاد تو ذهنش رو بهتون میگن، چه ه خ الف فلان. خشتو که گفتی مثلا میگین ت، اینجا نمیگین خب همینجا گفتی استوب، نه این شکلی نه. اتفاقی که میفته اینه، مثلا من میگم که 2 خشت، خب میگم گفتی استوب، درسته؟ برید سراغ کارت بعدی که کارت اضافی هسته و بعد این ریاکشن نشون بدی، نه اینکه تا اینکه مثلا گفتین خش ت استوب اینجا گفتی استوب. نه اینجوری نه، این اصلا قابل باور نیسته. چیزی که شما میگین اینه که
کارت مثلا اینو که گذاشتیم، این کارت آخره. خب اینجا گفتی استوب نه؟ مخاطب میگه آره و اینجا شوک اول به مخاطب وارد میشه که تو از کجا فهمیدی من اینجا دارم میگم استوب، چون توی ذهنش اینو برگشته گفته. این اولین شوکیه که مخاطب وارد میکنی و میگین کارتی که تو توی و ببین جملتون باید جمله درستی باشه. برمیگردین میگین چی؟ برمیگردین میگین که اینجا گفتی استوب، درسته؟ مخاطب میگه آره. اوکی. و همه اینا رو جمع میکنیم میذارین کنار و کارت آخر رو میذارین بمونه و میگین که کارتی که تو ذهنت داشتی، این دروغه، کارتو تو ذهنش نداشتش، کارتو از اینجا انتخاب کرده، ولی چون تو همه این مدت تو ذهنش داشت اتفاق میفته، مخاطب اینجا این حرف شما رو قبول میکنه. میگین کارتی که تو ذهنت داشتی بهش فکر میکردی و شروع کردی هیچیش کردن، چی بود؟ مخاطب برمیگرده میگه 4 خشت. میگه برگرد و وقتی که کارت میبینه بام، اینجا اصلا فکر نکنید که اینجا چیزی که راحت مخاطب ازش میگذره. واقعا جز اون کارهاییه که شاید بهتون به جرئت بگم که مثلا شاید 10 دقیقه بعد از اینکه این اتفاق میفته مخاطب به این موضوع فکر میکنه و اصلا نگران این نباشین که این اتفاق نخواد بیفته یا اینکه بخواد ریاکشن خوبی نگیره. خیلی ممنون که تا اینجای ویدیو رو تماشا کردین. امیدوارم که از این محتوا خوشتون اومده باشه. اگر که همینطوره که ویدیو رو حتما لایک بکنید و برام توی کامنت ها نظرتون راجع به اجرای من و چیزهایی که بعداً قراره که یاد بدم بنویسین که چه چیزایی دوست دارین و برای اینکه بتونین کلا بیس کار ذهن‌خوانی و توضیحات ذهن‌خوانی رو بهتر درک بکنین، روی این ویدئویی که دارین می‌بینین و کلیک بکنین و ازش لذت ببرین. مرسی.